سلام، توی این ویدیو قراره که بهترین بازیکن‌های این 4 تا پست یعنی دروازه‌بان، دفاع، هافبک و مهاجم از لیگ برتر خودمون انتخاب کنم و بگم که تا اینجای فصل کدوم بازیکن از لیگ ایران بهترین بازیکن اون پست بوده. خب شروع کنیم از پست دروازه‌بان و گزینه‌هایی که داریم: الکسیس گندوز، علیرضا بیرانوند و محمد رضا اخباری. خب شروع کنیم از الکسیس گندوز، دروازه‌بانی که این فصل اومد به پرسپولیس و خیلی انتظار داشتن که یکم بیشتر زمان ببره برای اینکه بخواد کاملا با فوتبال ایران وفق پیدا کنه. و خب واقعیتش اینه که گندوز توی پرسپولیس و لیگ ایران شروع سختی هم داشت. از همون گل اولی که جلوی ذوباهن خورد معلوم بود داستان چیه. اما رفته رفته هر چقدر که رفتیم جلوتر، گندوز هم نشون داد که چه توانایی‌ای داره. سیوای فوق‌العاده‌ای که گندوز انجام داد و بارها دروازه پرسپولیس رو نجات داد. از ناگذشته دیدیم که گندوز بازی با پاش هم خیلی خوبه و خیلی به بازسازی پرسپولیس هم کمک می‌کنه. گزینه بعدیمون اما علی بیروئه که سال‌هاست به عنوان بهترین دروازه‌بان فوتبال ایران شناخته میشه. بیرانوند خب واقعیتش اینه که با این انتقالی که از پرسپولیس به تراکتور داشت، توی اول فصل یک کمی عملکردش پرفت و خیز بود، مخصوصا به خاطر همون داستانه حاشیه‌ای که با پرسپولیس و درویش و شکایت کشی و رشوه دادم و ندادم و شیرینی بوده و فلان و بسار داشته و قطعا این داستان روی عملکردش تاثیرگذار بود. ولی توی چند هفته اخیر ما بازم همون بیرانوند قدیمی رو تا حدودی دوباره تونستیم ببینیم توی تراکتور. خیلی هم به نظرم نیازی نیست که در مورد نقاط قوت بیرانوند صحبت کنیم، دروازه‌بانی که بارها توی پرسپولیس و تیم ملی بهترین واکنشاشو دیدیم و توی تراکتور هم همین انتظار ازش میرفت. و اما گزینه آخری که داریم محمد رضا اخباریه. توی ویدیو پیش بینی لیگ برتر هفته به هفتمون چند بار در مورد گلگهر و محمد رضا اخباری صحبت کردیم و آمار عجیب و غریبشون توی دفاع. گلگهریا تا اینجای فصل یعنی تا هفته دهم لیگ برتر ایران فقط یه دونه گل دریافت کردن و محمد رضا اخباری تا اینجای فصل با 6 کلین شیتی که داشته آقای کلین شیت فوتبال ایران. از اینا گذشته اگه بخوایم درصد سیوهای موفق محمد رضا اخباری رو با دو تا گزینه دیگه بررسی کنیم، می‌بینیم که محمد رضا اخباری خیلی سرتره. درصد سیوهای موفق اخباری توی هر بازی برای گلگهر حدود 88% و این عدد برای علیرضا بیرانوند 72% و برای الکسیس گندوز 82%. اختلاف تقریبا فاحشه و به نظرم خیلی عجیب میشه که انتخاب ما توی این پست دروازه‌بان بهترین تیم از لحاظ دفاعی نباشه. پس انتخاب من برای این پست محمد رضا اخباریه. بریم سراغ پست بعدی یعنی دفاع و سه تا گزینه‌ای که داریم: محمد مهدی زاره باز هم از گلگهر، رامین رضاییان از استقلال و در نهایت محمد امین حذابی از سپاهان. خب محمد مهدی زاره رو احتمالاً اسمش به گوشتون خورده توی چند وقت اخیر. آخرین اردوی تیم ملی که برای فیفا دی برگزار شد با یه سورپرایز بزرگ از قلنویی همراه بود. محمد مهدی زاره برای اولین بار توی کریر خودش دعوت شد به تیم ملی. دلیلش هم بازم احتمالاً به خاطر توضیحاتی که سر گلگهر و محمد اخباری دادم کاملا واضح باشه. گلگهر توی این فصل عملکرد دفاعیش فوق‌العاده بوده و بهترین بازیکنشون از لحاظ دفاعی همین آقای محمد مهدی زاره بود. مهدی زاره توی هر بازی حدود 3 دفعه توپ داشت که این یکی از بهترین آمارهای لیگ ایرانه. و البته این نکته که بعد در مورد بازی دفاعی گلگهر هم حتما در موردش صحبت کنیم، کلا تیم مهدی تارتار این فصل سعیش برای اینه که اول گل نخوره و بعد گل بزنه و وقتی که تمرکز اکثریت تیم روی دفاع کردن، مطمئنا کار دفاع ها و دروازه‌بان راحت تر میشه. گزینه بعدی که داریم محمد امین حذابیه. خب یادتون باشه فصل قبل که مورای سرمربی سپاهان بود، این تیم خریدایی داشت که یه کمی از لحاظ دفاعی ضعیف بودن. توی خط دفاع سپاهان مسلما بازیکن کم داشت و اونا بازیکنی رو می‌خواستن که بیاد و خط دفاعشون رو جمع کنه و بازیکنی که این فصل تونست سپاهان بخره محمد امین حذابی بود، کسی که حدوداً 2 سال پیش به عنوان یکی از پدیده‌های بزرگ فوتبال ایران رفتش به الصد قطر. و خب قطعاً هواداره خود سپاهان و بقیه هواداره فوتبال تو ایران متوجه شدن که مورای سرمربی که خیلی به تغییر ترکیب خودش اعتقاد داره و دائما در حال تغییر بازیکنان و نفرات برای هر ترکیب تیمه. و خب از خوب بودن محمد امین حذابی همین بس که مورای یکی از بازیکنایی که خیلی این فصل بهش اعتماد داشته و توی هر 10 تا بازی این فصل لیگ برتر بهش بازی داده بود محمد امین حذابی بود. فکر می‌کنم دلایلش هم واضح باشه. خط دفاع سپاهان همیشه بالا بازی میکنه و پشت دفاع خیلی میخورد، مخصوصا توی فصل قبل. و دفاعی کندی مثل دانشگر و یزدانی که نمیتونستن خیلی توی استارتا قوی عمل کنن و برن پشت دفاع رو جمع کنن، برعکسش محمد امین حذابی دفاعی بود که هم توی بازی سازی خیلی خوب بود، هم سرعت مناسبی داشت. حذابی به عنوان یه دفاع توی لیگ ایران تا اینجای فصل تونسته روی 2 تا گل تیمش هم تاثیرگذاری مستقیم داشته باشه. میانگین بازپسگیری توپ توسط حذابی برای این فصل سپاهان حدود 4 بوده و این نشون میده که حذابی توی دوئل ها چقدر قویه. و گزینه آخری که برای این پست داشتیم رامین رضاییان. خب رامین رضاییان قطعاً از لحاظ هجومی یکی از بهترین مدافعای ایرانه. رامین تا همین جای فصل موفق شده برای استقلال 4 تا گل بزنه و یه دونه هم پاس گل داده. ولی به نظرم ضعف‌های دفاعی رامین اونقدری هست که من حداقل رامین رو برای این پست انتخاب نکنم. این بزرگترین نقطه ضعف بازی رامین رضاییان از شروع کریرش بوده، چه توی تیم ملی بازی کرده، چه توی سپاهان، چه توی پرسپولیس، چه توی استقلال. بارها شده که چون رامین رضاییان خیلی دوست داره بره جلو توی حملات شرکت کنه، از سمت رامین رضاییان تیماش گل خوردن و نقطه ضعف تیمای رامین رضاییان همون سمت رامین بود. و حالا شاید یه کمی
خوب نباشه بگیم بی‌انصافی، ولی شاید منطقی نباشه که ما بیایم بازیکن رو به عنوان بهترین مدافع این تا اینجای فصل انتخاب کنیم که تیمش فعلا رتبه 14ام و از لحاظ دفاعی عملکرد افتضاحی داشته این فصل استقلال. به خاطر همین من میرم برای امین حزواوی برای این پست. یه خواهش ازتون دارم، اگه تا اینجای ویدیو حال کردید حتما دکمه لایک رو بزنید. دمتون گرم. بریم سراغ پست هافک و سه تا گزینه اصلیمون برای این پست. امید نورافکن از ملوان، ریکاردو آلوز از تراکتور و وحید امیری از پرسپولیس. خب ریکاردو آلوز رو که دیگه قطعا ما میشناسیم، بازیکنی که از وقتی اومده به فوتبال ایران و تراکتور با هر لمس توپش واقعا میتونه توانایی اینو داره که موقعیت خلق کنه برای تیمش. آقای پاس گل 2 فصل اخیر فوتبال ایران تا اینجای فصل هم تونسته 2 تا پاس گل بده و یه دونم گل زده برای تراکتور. امید پاس گل ریکاردو آلوز تا اینجای فصل برای تراکتور 2.27 بوده. فکر نمی‌کنم بازیکن دیگه ای اینقدر بتونه از لحاظ امید پاس گل بالاتر از ریکاردو آلوز باشه. گزینه بعدی که داریم وحید امیریه. وحید امیری هم خب بازیکنی بود که با شروع فصل شاید کمتر کسی از هوادار پرسپولیس انتظار داشتن که فیکس ترکیب گاردو باشه. وحید امیری که هم با بالا رفتن سنش هم با اون مسئولیت‌های سنگینی که توی 1-2 فصل اخیر داشت، این فصل تونسته عملکرد خیلی خوب برای پرسپولیس ارائه بده. وحید امیری تا اینجای فصل تونسته 2 تا گل برای پرسپولیس رو بزنه و جدای از گلزنیش همه میدونیم که توی بحث بازی سازی و پاس گل دادن هم وحید امیری یکی از بهترینای ایرانه. تا اینجای فصل نتونسته این کارو انجام بده، ولی توی فصل‌های قبلی به همه ثابت کرده که چقدر توی این کار خوبه. وحید امیری ویژگی بزرگی که داره اینه که توی دفاع و پرس کردن هم خیلی به پرسپولیس کمک میکنه و وقتی که همه اینا رو بذاری کنار هم شاید به گاردو حق بدی که بگه همچین بازیکنی انقدر فرصت بده که توی ترکیب اصلی باشه. و اما بازیکن آخری که داریم امید نورافکن، کاپیتان این فصل ملوان. امید نورافکن یکی از بازیکن‌های سربازی بود که این فصل از سپاهان اومدش به ملوان و عملکردی که نورافکن تا اینجای فصل برای قوهای سفید انزلی انجام داده بی‌نظیر بوده. نورافکن تا اینجای فصل تونسته 2 تا گل بزنه و 2 تا هم پاس گل برای هم‌تیمیاش فرستاده و با تاثیرگذاری مستقیم روی 4 گل ملوان تا اینجای فصل یکی از ارزشمندترین مهرهای مازیار زاره توی این فصل ملوان بوده. و یادتون میاد گفتم کمتر بازیکنی میتونه امید پاس گل بیشتری از ریکاردو آلوز تو این فصل داشته باشه. امید نورافکن همون بازیکنی که امید پاس گلش 3.33% و خب مطمئنم اگه 1-2 تا بازی از ملوان دیده باشیم میدونین که امید نورافکن چقدر نقش مهمی توی ترکیب ملوان این فصل داشته. بازیکنی که الان کاپیتان این تیم هم شده با سابقه تقریبا هیچی که توی ملوان داشته و این نشون میده که چقدر کادر فنی بهش اعتماد داره و چقدر بازیکن‌ها قبولش دارن. و خب من حقیقتا خیلی امیدوارم که امید نورافکن همینجوری به عملکرد خوب خودش ادامه بده و در نهایت ما ببینیم که ملوان تونسته یه سهمیه آسیایی بگیره. امید درخشش امید نورافکن، من تا اینجای فصل بهترین هافک و همین نورافکن انتخاب میکنم. بریم سراغ آخرین پست یعنی مهاجم. گزینه‌ای که داریم برای این پست تیوی بیفوما ستاره این فصل استقلال خوزستان، رضا قندیپور پدیده این فصل ملوان و امیرحسین حسین زاده بهترین مهاجم این فصل تراکتور. خب از تیوی بیفوما شروع کنیم که تا اینجای فصل 3 تا گل زده و یه دونه پاس گل داده به هم‌تیمیاش. بیفوما کلا یکی از عجایب نقل و انتقالاتی تاریخ فوتبال ایران بود. بازیکنی که از ناکجا آباد استقلال خوزستان آوردتش به تیمش، البته سابقه‌اش خوب بود، مثلا توی تیم‌های خوبی بازی کرده بود، ولی کسی فکر نمی‌کرد اینقدر خوب توی لیگ ایران بازی کنه. و بعد از اون گل زیباش به استقلال بود که سر زبون‌ها افتاد و حالا بعضی گفتن شانسی بود، اون خورده زمین فلان مثلا، ولی توی بازی بعدی مخصوصا توی بازی جلوی مصر رفسنجان اصلا نشون داد که طرف از لیگ ایران خیلی بالاتر سطحش. گزینه بعدی که داریم رضا قندیپوره، مهاجم فقط 18 ساله این فصل ملوان که تا اینجای فصل 3 تا گل زده و یه دونه پاس گل داده. قندیپور هم باز مهاجمی بود که بعد از بازی جلوی استقلال سر زبون‌ها افتاد بعد از اون گل فوق‌العاده‌ای که به سید حسین حسینی زد و دفاعی استقلال اونجوری مسخره خودش کرد. و در نهایت آخرین گزینه‌ای که داشتیم امیرحسین حسین زاده بود. حسین زاده تا اینجای فصل 4 تا گل زده برای تراکتور و 3 تا پاس گل داده. تاثیرگذاری مستقیم روی 7 گل این تیم. واقعیتش انتخاب بین این 3 نفر یکی از سخت‌ترین کارهای ممکن بود برای من، چون هر 3 تاشون واقعا این فصل عملکرد خیلی خوبی داشتن. تیوی بیفومایی که گفتم اومد به استقلال خوزستان، یه تیم سطح پایین‌تر خیلی نسبت به تیم‌های بزرگتر ایران، و این همچین عملکردی رو ارائه داد. اصلا برگای همه ریخته بود که این چرا استقلال خوزستان داره بازی میکنه، اصلا باید تراکتوری، سپاهانی، پرسپولیس، استقلالی اونجا بازی کنه با این سطح فنی که داره. رضا قندیپور هم که گفتیم این فصل 3 تا گل زده، یه دونه پاس گل داده. قندیپور هم یکی از بزرگترین دلایلی بودی که ملوان تا اینجای فصل تونسته نتایج درخشانی بگیره. و امیرحسین حسین زاده که فصل قبل یکی از بدترین بازیکن‌های کل لیگ برتر ایران بود، ولی حالا تبدیل شده به یکی از بهترین بازیکن‌های لیگ برتر ایران. و انتخاب من از بین این 3 نفر امیرحسین حسین زاده است. دیگه به نظرم دلیل خیلی خاصی هم نمیخواد که شما رو قانع کنم. حسین زاده قطعاً بعد از اون عملکرد افتضاح سال قبلش امسال پیشرفت خیلی زیادی داشته. 4 تا گل زده، در حال حاضر یکی از آقای گل‌های لیگ ایرانه و 3 تا پاس گل داده، یکی از بهترین پاسورهای لیگ ایران. دیگه شما از این مهاجم چی می‌خوای؟ شما حتما توی کامنت نظر خودتون رو بنویسید. فعلا بای.